اولا در بعضی موارد که مستقیم دارو و فرآورده‌های پزشکی تحت تحریم بوده، یعنی حتی ما ماسکمون رو، ما ماسک خریداری شده و حمل شده به فرودگاه رو تو اوایل دوران کرونا مانع تراشی کردم و نذاشتم به کشور ما بیاد، خیلی شفاف. عجب. شما همین الان نگاه کنید اتحادیه اروپا که ادعای انسان دوستی و اینکه ما متمدن هستیم و تمدن غربی و اینا، همین پریشب تصویب کرد که خروج واکسن از اتحادیه اروپا محدود بشه. وزیر بهداشت انگلیس گفت وقتی واکسن روشون رو به مرحله بهره برداری رسید، همین آسترازنکا گفت که ما برای همه دنیا اینو تولید کردیم و گفت البته بعد ملت خودمون به دنیا خواهیم داد. اینا معنیش مشخص و روشنه. در مورد دارو، تحریم اصلی و فشار اصلی که به ما وارد اومد این بود که ما پول موجود خودمون رو نمیتونستیم جابجا کنیم، یعنی به دلیل تحریم هایی که همین واکسن کوواکس که میگن سبد کوواکس، ما 52 میلیون دلار که قسط اولش بود 8 میلیارد دلار کره جنوبی پول داشتیم، ولی میگفتم باش ما وردارید بره تو آمریکا، اصطلاحا یوترن میگن بره و برگرده زفت میکنه آمریکا. به همین سادگی تأخیری که تو، البته بالاخره ما از طرق جایگزین پرداخت کردیم ولی یه مقدار زمان برد. بله، تحریم کاملا اعمال میشه و به خاطر این، یعنی شما مطمئن باشید که اگر ما دارو رو الان، ما 98% داروی مصرفی خودمون رو از لحاظ عددی داخل کشور تولید میکنیم، اگر ما این اتکا رو به خودمون نداشتیم، اگر ماسک خودمون و دستگاه اکسیژن ساز خودمون رو خودمون تولید نمیکردیم، مطمئن باشید که افرادی مثل ترامپ و پمپو و اینا با همین میخواستم ملت ایران رو به زانو درم. حالا من یه نتیجه میگیرم از حرف شما، اگه اشتباه میکنم شما اصلاح کنید. خواهشان. ما الان توی شرایطی هستیم در واقع که ممکنه سری کشورها بتونن مثلا ما واکسن بفروشن یا دارو یا هر چی، ولی وقتی که خودشون نیاز داخلی پیدا میکنن حداقل، یعنی در خوشبینانه ترین شرایط به جامعه جهانی، ممکنه محدود بشه صادراتش و بازم میگم در خوشبینانه ترین شرایط ممکن به جامعه جهانی محدود میشه، گیر ما نمیاد. بنابر اینه که این تولید داخلیه، حالا چه در مورد واکسن چه در مورد دارو، ناگزیره، چون ممکنه یه شرط دنیا به وجود بیاد اصلا کشورها نخوان که در اختیار ما باشه. و ایشالله که اصلا این بساط این ویروس برچیده شه هر چیزون تر.